سلام به دوستای آبرانیک باری عزیزم. بچه جونم، امشب براتون یه کارت کشیدم که حالا کارت مرگ در اومده. شاید ظاهرش اونجوری باشه که خیلی ترسناکه و مثلا بده این کارت، ولی نه، واقعا اینجوری نیست. همیشه هم به معنای پایان نیست مرگ، اینکه تغییرات بزرگ میاد، تحول میاد، یه شروع دوباره میاد. اینه که اصلا ازش نترسین. وقتی یه کارت مرگ ظاهر میشه یعنی انگار یه مرحله از زندگیت داره تموم میشه و یه فرصت تازه‌ای داره میاد که تو باید اتفاقا بهش جا بدی برای اینکه این فرصت جا باز کنه. شاید یه رابطه تموم شده، شاید یه مسیر کاری یا یه نگرش قدیمی، یه باوری که اصلا به دردت نمیخورده، اینا تموم شده و در واقع این کارت داره به همون شروع نو رو یادآوری میکنه، این که مرگ پایان همه چیز نیست. پس نترسین و قبول کنین که تغییر لازمه و برای شروع یه فصل جدید همیشه آماده باشین که با قدرت و آگاهی اونو شروع کنین. و شاید اصلا کارت مرگ هشدار هم نباشه، بیشتر یه دعوت باشه برای رشد، برای آگاهی، برای اینکه رها کنی چیزایی که به دردت نمیخوره. امیدوارم که با نیت همسو بوده باشه و خیلی خوشحال میشم اگه منو سابسکرایب کنی و بقیه فایل های کانال رو از دست ندی. شب و روزتون بخیر باشه.